سلام دوستان، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. در ویدیو قبلی برای شما گفتم که اگر اینجا هستین فعلا موقع خوب سیو سود است. یعنی سیو سود به معنای ازی است که اگر توی که اینجا خریده بودی اینجا باید میفروختی. مثلا فرض کن از این تا اینجا چند درصد سود است؟ 24%، 27%، 29%، 30% سود است. 30% سود اگر نگرفته بودی تا از تا بالا فعلا در 15% سود رسیده بودی. یعنی 15% سود خود از دست داده بودی. یعنی داخل تریدینگ وقتی شما میین هم سرمایه‌گذاری اگه بکنین هم ترید بکنین بسیار زیاد فایده میکنین تا اینکه تنها یک عرضه بخرین هولدش بکنین. حالا ما چند نوع اسید داریم. یکی که اسیدهای خود برای بلند مدت نگاه میکنیم، یک نوع اسیدهای خود برای میان مدت و یکی هم برای کوتاه مدت نگاه میکنیم. اگر شما کوتاه مدت ترید میکنین پس ویدیوهای یوتیوب که برای شما میمونم هیچ وقت حدس ندین، به خاطر داخل ازی معرفایی را میگم که در یه جا نمیشنوین. مثلا ویدیوی قبلی که چندین روز پیش مونده بودم در مورد فروش ارزهای دیجیتال صحبت میکردم و میفهمید که مثلا به این شکل یک رولی خاط ما داشتیم. ایتریوم تقریبا از زمانی که ویدیو گرفتیم تا حالا مثلا 12% یا حداقل 10% افت داشته. یعنی 10% پیش بود که ویدیو قبلی من دیده بودی. حالا این ویدیو برات میگم که در کدام مناطق ایتریوم بخری و ایتریوم با فایدهت میباشه. اما قسمی که میفهمین ما که از طرفدارای ایتریوم شدیم فعلا با از قیمت 1400 1600 زیر 2000 که بود، من میگفتم ایتریوم بخرین که ایتریوم بهتر است نسبت به دیگر ها. فعلا هم همین گپ میزنم، ولی باید ما و شما اسمارت وارد شویم. یعنی هوشیارانه وارد از این نه که مثلا هر وقت دل ما شد بریم یک چیز بخریم میشه. تا اینکه شما نویاد باشین. اگر نویاد هستین نمیفهمین چه قسم کار میکنین اون طلا بالای ویدیو براتون میگم. امروز بریم تحلیل از ایتریوم یاد داشته باشین. دلار رو میبینین تایم فریم 400 رالی نزولی 1.59% افت داشته و تایم فریم روزانه را که ببینیم به این شکل است. وقتی ما به این شکل کندل دلار رو میبینیم به این مناسبت که ارزش دلار داخل بازار دنیا کم شده رایسته. یعنی ارزش خود از دست داده. وقتی این ارزش خود از دست میده در مقابلش استاک آمریکا و کریپتو بالا میره و هم قسمی که ببینین اینجا سقف و کف پوینتر بازار زده رایسته و هی پایین آمده رایسته و هر قدری که پایین به فایده بازار است. و فعلا این کندل نزولی که بسته شده روزانه، اگر کندل دیگه هم اینجا بسته شود ما روند نزولی خود داشتیم. روند نزولی مساوی به این است که کریپتو و ارز دیجیتال رشد میکنه و همچنان استاک آمریکا رشد میکنه. و هم تو اس ال ببینین چاپ دلار آمریکا داخل مارکت اگر ببینین داخل دنیا را اگر ببینین به ایتیج جدید خود رسید. یعنی ایتیج قبلیش که در زمان کرونا بود 21.75 تریلیون دلار بود که پیک اولش بود، یا ایتیج اولش 21.74 تریلیون دلار بود در زمان کرونا و فعلا مثلا آمده 22.02 تریلیون دلار شد. یعنی روز به روز چاپ کرده رسن و تورم بالا رفته است و هر قدری بالا میره به نفع بازارهای مالی است. و اس ان پی ایکس ببینین روندش نزولی به خاطر از اینکه دلار اول سعودی بود چند روز گذشته واضح خود اس ان پی ایکس 500 کمپانی بزرگ آمریکا نزولی بود در حالی که همش سعودی بود، چندین وقتی بود سعودی بود. و اینجا گپای معاملاتی داریم که میتونه اینجا گپای معاملاتی بسته شوه. اینجا رو مثلا ببینید و اینجا رو ببینید، اینجا رو ببینید. اولین جایی میتونه که اینجا باشه و بعدش دوباره پس این بازار بالا بره. نزدیک اگه ببینیم همچنان رالی نزولی شکل گرفته است، یعنی روندش نزولی شده و همچنان تسلا یا خب اصلا شک نداریم که نمیتونه نزولی شه. و بازار ایتریوم اگر ببینید در کندل شناسی برای شما گفتیم که اینجا رو مثلا اگر شما اینجا یک ملاحظه بفرمایید، اینجا رو ملاحظه بفرمایید، قیمت معلوم دار بود که قیمت میخواد خود پایین بکنه و باید سیو سود میکنه که من اینجا سیو سود کردم و با این بهتون نشون بدم که من تا کجای ایتریوم خود سودا کردم. ببین من به عادت دارم وقتی یک اسید میخرم وقتی متوجه شم که اسید پایین میره من شروع میکنم به فروش. از نگاهش دیگه نمیکنم که نگاه بکنم، به خاطر که من خودم میفهمم که بازارش نزولی است و پایین میره. مثلا اینجا رو ببینید من در منطقه فروختم تقریبا 30-40 هزار دلار سودا کردم ایتریوم به خاطر از اینکه من میان مدت خریده بودم. اگر نگاهش میکردم امروز من فایده خود فقط از دست میدادم، نه اینکه سود خود سیو سود کردم و برآمدم از بازار. حالا اگر بخوایم که ایتریوم باز دوباره من بخرم نظر به چارتای از اون میبینم و نظر به دلار میبینم شاید دلار یک پول بک دیگه بزنه و بازار امریکا هم که فعلا چارتای استاک همه رو پایین روان است و من کمی که فکر میکنم که بازار کمی دیگه مثلا زیادتر بکنه ولی اینجا قیمت های 3000 بیایه پس دوباره ایتریوم اینجا ببینه و از اینجا اگر برای ما تایید خوبه قیمت میتونه پس بالا بره. حالا شاید از اینجا بالا بره، من نمیتونم بگم 100% از اینجا قیمت بالا بره و اینجا بتونیم ما یک پلا خرید بزنیم. مثلا تایم فریم 400 اگه من بیارم اینجا برای ما قشنگ منطقه نشان میده که گپ معاملاتی داریم قیمت 2800 و 2900 و اینجا هم ما گپ معاملاتی داریم میشه. و قیمت ایتریوم اگر ما بخوایم در تایم فریم روزانه بخرم قیمت ایتریوم 3000 پوینتر از 3000 میباشه و قیمت های 2600 2800 اگر قیمت بیایم ما حتما باز دوباره ایتریوم بیشتر و بیشترتر میخرم. و اینم از تحلیل قبلی بازار بود که شما دیدین. کسایی که مرا فالو دارن مرا سابسکرایب دارن همهشون دیدن مرا. کسایی که از یوتیوب میبینن حتما مرا سابسکرایب داشته باشین، کسایی که از فیسبوک میبینن حتما مرا فالو داشته باشین به خاطر ویدیوهای
بعدی. اگر فعلا ما اینجا ببینم یک تقریبا 20% دیگه هم میتونه که ایتریوم نزولی خود بسازه و بعد از 20% قیمت بتونه پس دوباره رالی سعودی رو شروع بکنه. حالا اگر نویاد نمیفهمی چی باید بکنی، تو فرق نمیکنه قیمت 4000 3000 است 5000 6000 است، تو از هر قیمت میخری. یعنی مثلا به این شکل قیمت میخری و از این قیمت پس دوباره شروع میکنه رو به بالا رفتن. حالا فرض که یک پله اینجا خریده بودی، یک پله اینجا خریدی، یک پله اینجا، یک پله اینجا، وقتی قیمت اولین گام سعودی خود برمیداره و میره بالا و نصف میشه اوریج، تو به سود هستی، تو داخل سود هستی. چرا داخل سود هستی؟ با خاطر که تو در قیمت بالا خریدی، پایین خریدی، پایینتر و بیخی پایینتر خریدی و در بین وقت قیمت میرسه تو از بالا دو نقص هستی، دو دانه خریدی پایین در فایده هستی، در مابین نقص سر به سر میشه و قیمت پس دوباره به قیمت اولی که تو اولین خرید زده بودی برسه، تو به فایده میری 50% از معاملات اوریج میگیری. و این بهترین کار برای کسایی هست که کار میکنن، ماهانه مثلا معاش دارن، ماه $100 $50 داخل مارکت میارن، این برای اوناست. و کسایی که در افغانستان هستن بیکار هستن، فول تایم میخوان ترید بکنن، برای شما پیشنهاد میکنم که تریدینگ خوبتر یاد بگیرین و بتونین که روزانه ترید بکنین و به شکل فایده را از بازار بگیرین و سیو سود داشته باشین و سیو برای زندگی خود داشته باشین. پیسه و هر چیزی کالا میکنین فقط پیسه را پیدا بکنین، خرج کردنش خودتون خوبتر بلد هستین که چه قسم خرجشو بکنین. و بریم داخل بیت کوین. تا این فریم چند ساعته است از بیت کوین، تا این فریم است بچه‌ها روزانه هستن. خب یک از منطقه‌ای که بازار میتونه برگشت داشته باشه منطقه اینجا است، 11900 و 12000 اینجا می باشه. و این گپ معاملاتی که من چند وقت پیش نمایش صحبت میکنم، ببینید چه قشنگ بسته میشه. قیمت هر قدر بالا بره دوباره گپ معاملاتی بسته میشه و اینجا گپ معاملاتی دیگه در قیمت 92000 است. اگر بازار خبرهای بعد به قیمت میتونه تا 92000 دلار آمریکایی واکنش منفی نشان بده یا پایین به. اگر تا اینجا پایین میه، مثلا بازار چی کار انجام میده؟ اول قیمت میه مثلا تا اینجا، تا قیمت های فرض بکو قیمت 1 لک، پس دوباره بالا میره از اینجا میه با قیمت های میشه 1 لک 10 لک 9000 1 لک 11000 از اینجا شروع میکنه دیگه، پس دوباره آمدن به طرف 91000 و اینجا باز برگشتی داره یک لیکویدیشن مکمل کنه، جمع بکنه، یک دفعه 185,000 شوه، باز این اساسا شروع بکنه، پس دوباره به طرف ایتیچ جدید خود بره. و این چیزی هست که میتونم از بیت کوین ببینم و شاید هم این کار شوه، نمیفهم 100%. و اگر بیت کوین بخوایم بخریم قیمت های 1,04,000 قیمت 1,12,000 به ما خوب است و قیمت های 93,000 تا 90,000 دلار آمریکایی برای من مناطق می باشه که میتونیم بیت کوین بخریم و تقریبا 20-30% دیگه فایده بگیریم تا ایتیج بعدیش. اگر روند استاک آمریکا به شکل نزولی باشه، بدون شک ما بیت کوین نزولیم خود دیدیم. سولانا همچنان نزولی، وقتی بیت کوین نزول شه ایتریوم هم نزولی میشه و تمام اسطای دیگه نزولی میشه. فقط فعلا کدام ارز زیادتر رشد داشته؟ ENA بوده که 6% امروز رشد داشته که من در ویدیوی قبلی برای شما گفته بودم که میتونه رشد بکنه. کدام قیمت ها؟ اولین قیمت هایش اینجا بود که 69 تقریبا به 70 رسیده، تقریبا از منطقه که ما اینجا پیشنهاد کردیم تا اینجا 130% بالا رفت. 9 جان کسایی که خریده بودن، اگر این خریده بودی یا این ویدیوش دیده بودی حتما ویدیو رو لایک بکنی و نه تنها شما همتون ویدیو رو لطفا لایک بکنید تا اینکه الگوریتم یوتیوب یا فیسبوک با کلگی نشان بده ویدیو رو زیادتر تا اینکه ما زیادتر رشد بکنیم. و همچنان تشکری خاص میکنم از تمام شما که امروز ما صاحب همش یک لو تقدیر از داخل یوتیوب شدیم. تشکر میکنم از تک تک شما کسایی که ما رو سابسکرایب داشتین و ما رو حمایت کردین. امروز یه تقدیم میکنم با شما مردم عزیزم و کسایی که ما رو حمایت کردین. این مربوط به من نمیشه، سنور 016 از شما هست و این لو تقدیرم مربوط به شما میشه. حالا شاید شما بگین خب به ما چندان آلت کوین معرفی بکن. آلت کوینایی که در بازار نزولی میتونه سودی شوه و این مناسب اگر بازار سودی شوه اینا میکفن میترقن، به خاطر از اینکه اینقدر یا قوی هستن، در حالی که ایتریوم پایین رفته، در حالی که دیگه است تا پایین رفته، اینا بهترین رشد داشتن. مثلا این که پدر مادر دار است و قیمتش امروز فعلا 0.55 سنت است و ETH قبلیش اگر شما ببینین ETH قبلی ازی بوده قیمت 1.51 و بعدیش هم بوده 1.33 و دیگهش میتونه باشه 1.2 باشه تا 1.2. اگر شما از این منطقه مثلا تو شما خرید بزنین تا 1.2 تقریبا 120% فایده برای شما هست و یکی از ارزهای پدر مادر دار است که میتونه زیاد رشد بکنه. و همچنان ادا استیل من بالای ازی بورش هست و میتونه که زیادتر رشد بکنه، قیمتای را بالاتر ببینه و ایتیچ جدید خود برای خود ثبت بکنه. ادای USDT را و پکسل هم نفهمید چی بگم دیگه، هیچ بالان رفت لعنتی، خیلی نقص کردم داخل از لعنتی. خب دیگه از 10 ترید یک ترید باید هم خراب شد، اگر نشوه
کاسه زیر نیم کاسه می باشه. و همچنین LTC را بازم پیشنهاد میکنم به کسایی که نمیفهمین چی هست بالاش ترید نکنید و کسایی که میفهمین بالاش ترید بکنید. حتما پیش از خرید برید در موردش تحقیق بکنید و بعدش را بخرید. آلت کوین پیشنهادی برای من ENA هست و ادا هست، فعلا LTC هست و هم XRP که زیاد رشد نمیکنه و قدر زیاد دنبالش نیستم ولی میگن که اسست خوب است و بالا هر چیز خوب است. من پیسه ما خوب بد نیست، من نمیخوام که بالا هر چیز برم سرمایه گذاریش بکنم. و اسستای دیگه اگه ما ببریم برای شما ببینیم اپتوس است، منطقه خوب خرید است، 4.22 است، میتونه قیمت های اولیش $7 یا بالاتر $10 را ببینم. مطمئن هستم این ارزها را پیش خود داشته باشین و همچنین اگر کم تجربه هستین و نمیفهمین حتما ایتریوم بخرین و بیت کوین بخرین که بهترین نام باشه. دنبال دیگه چیزا نگردین، زود پولدار نشین، اساسا پولدار شین، به نظر من بهتر است. بریم چک بکنیم که ETF ها چقدر بیت کوین خرید داره. مثلا بلک راک، فیدلیتی یا چقدر فروخته. هیچ، فقط مقدار خریدشون از 18 جولای که $496 میلیون بوده و $700 میلیون در 16 جولای بوده، دیگه کم شده 30 میلیون 92 میلیون و فقط 1 آگوست 2.6 میلیون سودا کرده. چیز خیلی زیاد نیست. ایتریوم بریم سعی کنیم. مثلا بلک راک هم میبینیم، ایتریوم هم میبینیم تاریخ 29 جولای 223 میلیون خریده است، 132 میلیون 440 میلیون دلار. ایتریوم خریده 500 میلیون، یعنی زیادتر ایتریوم خریده فعلا در چند وقت آخر نسبت به بیت کوین، یعنی بالای ایتریوم بولش هست. و فعلا اگه سولانا رو میبینیم که سولانا اینجا آمده، فعلا رکس ماشین چه قسمی است اونو خریده که مجموعاً 137 میلیون دلار خریده و اون چیز خاصی نیست، قدر کلان بزرگ نیست. فقط فعلا ایتریوم و بیت کوین برای مهم است. بیت کوین اگه ببینیم توتال فیدلیتی سودا کرده 331 میلیون دلار، یعنی کلشون فروشنده بودند که در مجموع میشه 812 میلیون دلار، تقریبا نزدیک به 1 میلیارد دلار اینا سودا کرده بودند. ولی بلاک راک کمترینش سودا کرده. از قبلتر اگه ببینین خریدایشون آنچنانی زیاد هم نبوده، فروش بوده، خرید بوده، فروش بوده، خرید بوده، ولی بلک راک بزرگترینشون است، زیاد فروشنده نبوده، یعنی فعلا کمک خنثی است. به نظر من اگر شما خرید و فروش میکنین اوکی، خرید و فروش بکنین، منتظر باشین در پول بکا وارد شون. اگر اینی که بلند مدت خرید و فروش میکنین حتما در مناطق خوب خرید بزنین و مثلا ماهوار هفتهوار برای بلند مدت نگاهش بکنین. برای 2 سال 3 سال کسایی کار میکنین، وقت زیاد ندارین که داخل چارت بشینین و همچنان میخواین سرمایه گذاری بکنین. در کجای کار کردن میتونین داخل صرافی بایننس کار کردن میتونین. اینی کیو آر کدش از لینکش هم دسکریپشن هست، میتونین برین ثبت نام بکنین و یه راز هویتتون خلاص بکنین، اونجا خرید و فروش بکنین ارزهای دیجیتال. و همچنان شما اگر بخواید داخل صرافی دیگه داخل اروپا بخواید فیوچرز بازی کنین، صرافی کیس ایکس و صرافی میکسی هست. داخل صرافی کیس ایکس شما یه راز هویت نمیکنین، هر قدر ترید بکنین میتونین که اونجا ترید بکنین و ویدرا بکنین. تا 30 دانه بیت کوین میتونین اونجا خرید فروش بدون کدام مشکل داشته باشین. شب روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.